یکی از مشکلات مهمی که توی کولرهای گازی هست روشن نشدن فن داخلی دستگاه یا همون فن اواپراتور هستش. یه ویدئویی آماده کردیم در مورد تعمیر برد کولرهای گازی که فن اواپراتورشون یا همون فن پنل داخلیشون کار نمیکنه. در مورد منبع تغذیه این دستگاه و یه نقشه‌خوانی کوچیکی از این برد انجام میدیم و نحوه تعمیر این بردها رو هم بهتون آموزش میدم. یه برد کولر که صفحه نمایش کنترل خود کولر برد دستگاه رو آوردن. خب میخوایم ارزیابی کنیم ببینیم مشکلش از کجاست. مشکل این دستگاه این بوده که فن داخلی وارد مدار نمیشده. خب زمانی که فن داخلی دستگاه وارد مدار نمیشه و بقیه قسمت های کولر داره کار میکنه، دیگه نیازی نیست شما سر وقت بقیه قسمت ها برید. قسمت های دیگه دستگاه مثلا این رله ها کار میکنن یا نمیکنن. فن داخلی دستگاه در هر صورت وقتی کولر روشن میشه باید پنل داخلی دستگاه روشن بشه. زمانی که حتی مثلا روی فن هم میذارید باید فن روشن بشه. وقتی روی کولر میذارید، رو گرما میذارید یا هر چیزی میذارید باید فن داخلی روشن بشه تا عملکرد دستگاه اوکی باشه. تو وقتی روی برد با دقت نگاه کنید میبینید که خب اینجا سنسورها سادگی نوشته SW که این سنسور میشه سنسور داخلی میشه. NP همون سنسور پایپ میشه. خب این سنسور پایپ که سنسور بغل اواپراتور میشه. ACM و ACL میشن فاز و نول ورودی دستگاه. بعد از رله ها میبینید دو تا سیم اومده بیرون. خب این میشه خروجی رله ها. برق ورودی اینجاست. پس میفهمیم که پنل قدرت ما این قسمت قرار داره، مجموعه قدرت ما، و این قسمت اگه یه دقت کنید میفهمید که یه خازن 400 ولت 10 میکروفاراد، یه IC PWM، یه اپتوکوپلر، یه ترانس. خب میفهمیم که این برق ورودی ما میاد اینجا میرسه به اینجا، کاهش ولتاژ انجام میده. یه رگولاتور 7805L که مربوط میشه به تأمین ولتاژ مورد نیاز میکرو تأمین ولتاژ انجام میشه و این ولتاژ برای روشن شدن برد اینجا قرار داره. یعنی شما اگه بردتون روشن نمیشه اولین کاری که باید بکنید این مجموعه رو نگاه کنید. خب این قسمت که اوکی هستش برای ما فقط مشکلمون اینه که فن دستگاه تو مدار نمیاد. خب فن دستگاه کجاست؟ اکثر از این مجموعه بردها فنهای این دستگاه توسط ترایاک روشن میشه و کنترل دور داره. به خاطر کنترل دوری که روی فنها هست اکثرا از ترایاک استفاده میکنن که خب اینجا میبینیم یه دونه ترایاک بیشتر وجود نداره. فنها هم اکثرا 3 سیم هستن. خب این 3 تا سیم ترایاک خازن 3 میکروفاراد. پس خروجی فن میشه اینجا. یه برمیگردونیم یه نگاه بهش میندازیم میبینیم که ترایاک سوخته. این ترایاک، این سفیدی بغل ترایاک رو میبینید، این ترایاک سوخته. خب حالا ترایاک سوخته، درسته، ما ترایاک رو تعویض میکنیم، ترایاک نور جایگزین میکنیم، اوکی میشه. ولی یه چیزی رو در نظر داشته باشید، وقتی یه قطعه میسوزه شما باید به این قسمت توجه کنید که چرا ترایاک سوخته. علت سوختن این قطعات هم باید بررسی کنید، نه اینکه فقط اون ترایاک رو در بیارید یه ترایاک جدید جایگزین کنید. شما باید بیاید این خازن رو بررسی کنید. احتمال خیلی زیاد این خازن هم افت ظرفیت پیدا کرده که یه جریان کشی روی ترایاک به وجود اومده. خب این بررسی قطعات همجوارش رو یه چک بکنید. بعد به تعمیرکار هم بگید که حتما فن از نظر عملکرد، از نظر اوکی بودن شرایط، روون بودن چک بشه. برد کولری که مشکل نیومدن فن توی مدار رو داشت و حالا روشنش میکنم. میبینید که لامپ زردی که روشن شده و بالا رفتن سرعت فن با پرنور شدن چراغ